الان تو فصل بهاریم و به زودی تابستونم شروع میشه. هممون میدونیم که لباسای چیندار خیلی تو این دوتا فصل ترنده. حتما شما هم دلتون میخواد که یه لباس چیندار برای خودتون طراحی کنید. ولی اصلا میدونین که چین لباس چطوری باید رسم کرد؟ سلام دوستان، من پگاه هستم. برگشتم با یه ویدیو آموزشی دیگه. امروز میخوام با یه تکنیک خیلی مهم و کاربردی آشناتون کنم تا بتونین هر مدل لباس چینداری که دوست دارین رو به راحتی طراحی کنین. پس اگه میخواین که این تکنیک جذاب یاد بگیرین، یادتون نره که کانال پگاه دیزاین رو دنبال کنین و تا آخر ویدیو با من همراه باشین. قبل از هر چیزی باید بدونیم که چین یه نوع دوخته که توی هر قسمت از لباس میتونه استفاده بشه و باعث زیباتر نشون دادن اون مدل بشه، ولی بیشترین کاربردش توی قسمت کمر و آستینه. برای اینکه مفهوم چین رو بهتر متوجه بشیم، من اینجا یه دونه پارچه آماده کردم تا نحوه چین خوردنش رو با هم ببینیم. این پارچه که دست من میبینید یه مستطیل خیلی ساده است که من بالاش رو دوخت درشت زدم. حالا برای اینکه بتونم توی این پارچه چین ایجاد کنم، این دوتا نخی که اینجاست رو با هم شروع به کشیدن میکنم. آروم میکشم تا این پارچه جمع بشه. همونطور که میبینید برجستگی های کوچیک و بزرگ خودشو داره روی پارچه نشون میده. حالا هرچی من این نخو بیشتر بکشم، میبینید که این چینا بیشتر به هم نزدیک میشه که به اصطلاح بهش میگیم چین سوزنی. به این صورت. حالا من یواش یواش شروع میکنم به باز کردن این چینا. میبینید که اینا از هم فاصله میگیرن. و یه پارچه‌ای با چین کمتری رو به ما نشون میده. به این صورت. البته باید اینو بدونیم که جنس پارچه تاثیر خیلی مهمی توی نحوه ریزش و چین خوردن اون پارچه داره. حالا ما میخوایم این صحنه‌های زیبا از چین خوردن پارچه رو طراحی کنیم. برای اینکه راحت تر متوجه بشیم، من اینجا 2 تا خط این پایین میکشم و نمادایی که قرار ازشون استفاده بشه رو روی این خطوط رسم میکنم. روی خط بالایی نحوه چین فشرده و روی خط پایینی نحوه چین با فشردگی کمتری رو قرار نشون بدم. برای رسم چین نمادهای مختلفی وجود داره، ولی ما اینجا با 4 تا از این نمادها قرار آشنا بشیم. اولین نماد شکل آبشاره که از بالا یک کمی انحنا داره و به سمت پایین که میاد انحناش کمتر میشه و گاهی وقتا هم به سطح خط صاف در میاد. به این شکل میتونیم این خط رو تکرار کنیم تو جهت‌های مختلف. همینطور ادامه میدیم و تعداد زیادی از این خطوط رو میکشیم. این خطوط میتونن اندازه‌های متفاوتی داشته باشن و یکی در میون کوتاه و بلند باشن. بستگی به جنس و ریزش پارچه داره. هر 2 تا خط یه بخش رو تشکیل میدن. ما میتونیم داخل هر بخش یا بیرونش از این نماد استفاده کنیم تا قسمت‌هایی از چین که تو رفتگی ایجاد کردن رو نشون بدیم. این شکل شباهت زیادی به قلاب داره، یعنی از بالای خط شروع میشه و به صورت یه منحنی نیمه تمام رسم میشه. حالا همین شکل رو به صورت برعکس میتونیم توی بخش دیگه بکشیم. گاهی وقتا این قلاب ما شکلش مثل قطره آب میشه، پس هم میتونیم از نماد قلاب و هم از نماد قطره آب استفاده کنیم. به این صورت این 2 تا نماد رو هم داخل هم خارج خطوط میتونیم استفاده کنیم. آخرین نمادی که قرار ازش استفاده بشه یه خط نیمه صافه که میتونیم بهش ساقه بگیم. ساقه رو اطراف نماد قطره یا قلاب میتونیم رسم کنیم تا زیبایی چین رو بیشتر به ما نشون بده. به این شکل میشه چین سوزنی فشرده رو رسم کرد. حالا تمام اشکالی که روی خط بالایی کشیدیم و روی خط پایینی هم تکرار میکنیم.
تنها تفاوتش اینه که خطوط کوتاه و پهن‌تر با فاصله بیشتری نسبت به هم رسم میکنیم تا بتونیم کم بودن چین لباس رو بهتر نمایش بدیم. حالا من میخوام روی هر کدوم از این خطوط با استفاده از این دوتا تکنیکی که یاد گرفتیم یه پارچه پرچین و یه پارچه‌ای که چین کمتری داره رو رسم کنم. روی خط بالایی میخوام پارچه پرچین رو نشون بدم. توی این مدل چین خطوط معمولاً بلندتر و نزدیک به همه. حالا داخل چین رو با استفاده از 3 نماد دیگه‌مون پر میکنیم. بعضی وقتا تراکم و برجستگی این خطوط باعث میشه که چین پارچه بالاتر از خط قرار بگیره و ما برای اینکه بتونیم این شکل رو رسم کنیم از یه خط موجدار کمک میگیریم. یعنی هر قسمتی که برجستگی داشته باشه یه خط منحنی به سمت بالا و هر قسمتی که تو رفتگی داشته باشه خط منحنی به سمت پایین میکشیم. با تکرار این خطوط یه خط موجدار به وجود میاد که مانع دیدن خط زیری میشه. حالا کنارهای پارچه رو هم میکشم. روی خط پایینم از تکنیک دوم استفاده میکنم تا یه پارچه با چین کمتر رو بتونم نشون بدم. به این صورت کناره های پارچه دوم رو هم میکشم. این نکته رو باید در نظر بگیریم که وقتی ما توی یه پارچه چین ایجاد میکنیم بقیه قسمت های اون پارچه هم تحت تاثیر اون چین خورده‌ای قرار میگیرن. مثلا وقتی ما بالای یه پارچه رو چین میدیم یه سری ریزش و تحولاتی تو قسمت پایین پارچه هم به وجود میاد که ما حتما باید این ریزش و تحولات رو توی طرحمون هم نشون بدیم. توی پارچه هایی که چین زیادی دارن پایین پارچه معمولا ریزش بیشتری داره مگه اینکه اون پارچه ضخیم‌تر باشه و ریزش کمتری داشته باشه. برای رسم پایین پارچه اول یه خط صاف میکشیم و روی این خط نحوه ریزش پارچه رو نشون میدیم. توی پارچه بالایی چون چین پارچه زیاده و ریزش پارچه هم بیشتره پس میتونیم از خطوط منحنی استفاده کنیم. به این شکل این خطوط رو به صورت جدا جدا میکشیم و با انحنای کم یا شدید این خطوط رو به هم وصل میکنیم. به این شکل. حالا قسمت های برآمده رو با استفاده از یک خط صاف نشون میدیم. این خطوط رو از پایین به سمت بالا رسم میکنیم. حتی میتونیم یه خطوطی که داخل چین هستن هم وصلشون کنیم و روی پارچه پایینی هم همین کار رو تکرار میکنیم. فقط چون پارچمون چین کمتری داره ریزش پارچه هم کمتر از پارچه بالاییه و نیازی نیست خطمون رو زیاد فشرده رسم کنیم. پایین پارچه میتونه آزادتر و انحنای کمتری داشته باشه. حالا اگه من بالای این پارچه یک کمر بکشم پارچه تبدیل به دامن چیندار میشه. اینجا 2 مانکن آماده کردم و میخوام نحوه قرار گرفتن 2 مدل لباس چیندار رو روی این مانکن ها نشون بدم تا بتونیم نحوه رسم چین توی قسمت های مختلف لباس رو بهتر با هم یاد بگیریم. روی مانکن سمت چپی یه لباس پرچین رو میخوام طراحی کنم و اونو با رنگ قرمز نشون میدم. خب اول فرم کلی لباس رو میکشم. یه لباسی با یقه قایقی و دامن پرچین و پفدار و مدل آستینم پفی در نظر گرفتم که توی کاپ آستین چین قرار میگیره. حالا با استفاده از تکنیک اولی که یاد گرفتیم کاپ آستین رو چیندار طراحی میکنم. همونطور که میبینیم چینا کاملا به هم نزدیکن و حالت برجسته بودن بالای آستین رو به خوبی نشون میدن. حالا میرم سراغ پایین آستین. اول یه خط موجدار رسم میکنم. بعد روی این خط خطوط لازم رو از پایین به بالا میکشم و این 4 نماد رو داخل خطوط استفاده میکنم و به آستین مچم اضافه میکنم. حالا میرم سراغ دامن
وقتش که پرچین بودن دامن رو روی قسمت کمر نشون بدم. همونطور که میبینید خطوط کاملا بلند و ظریفن. همین خطوط رو تا پایین دامن ادامه میدم و نحوه ریزشش رو رسم میکنم. یادتون باشه که داخل پارچه رو تا هر جایی که دیده میشه حتما بکشید و اون قسمت رو خالی نذارین. خب میریم سراغ مانکن دومی. روی این مانکن یه لباسی با چین کمتر و گشادتر رو قراره طراحی کنم و اونو با رنگ آبی نشون میدم. این مدل رو هم به صورت یقه قایقی و کمی گشادتر توی قسمت کمر و با یه دامنی که چین کمتری داره رسم میکنم. آستینا رو هم از قسمت آرنج کلوشدار در نظر گرفتم. این قسمت رو با چین کمتری نشون میدم. چون چین پارچه کمه پس پایین آستینم کمتر تحت تاثیر قرار میگیره و به این شکل در میاد. قسمت کمر رو هم به همین شکل میکشم و میرم سراغ پایین دامن تا نحوه ریزشش رو رسم کنم. همونطوری که دیدین با استفاده از این 4 تا نماد به راحتی میتونیم انواع چین رو به زیبایی روی مدل لباسمون نشون بدیم. خب دوستان به پایان یه ویدیو آموزشی دیگه رسیدیم. امیدوارم که از این آموزش هم لذت برده باشید. اگه از این ویدیو خوشتون اومد میتونین لایک رو بزنین و اگه دوست دارین که مطالب و آموزش‌های بیشتری در مورد طراحی لباس یاد بگیرین پس یادتون نره که کانال پگاه دیزاین رو سابسکرایب کنین و حتما نظرات و پیشنهاداتتون برام توی کامنت بنویسین. همچنین میتونین پیج اینستاگرام منو هم فالو کنین. دوستان منتظر ویدیوهای بعدی باشین. خیلی دوستتون دارم. تا ویدیو آموزش‌های بعدی فعلا.